اما یه معمای عجیب، اقامتگاه و چایخانه آشتی کنون. یه سری در استثنایی، ساختش و حملش و نصبش که داستانیه. این در عمارت نیست، این در کوچه است. یه چالش دیگه، این سوراخ سردر خوبی داره. تهران که میگن اینجا تیرونه نه تهران. اگه گفتی این چه درختیه؟ اهل هر جا که هستی، اصلا هر کسی که هستی. به من چه؟ صداشو شنیدی؟ و وقتی روبیده نمیشونه، این عدم روبیدگی. تموم انگورا رو اینجا آویزون کردن. دری بوده، یه دکمه بوده، یه کت بهش دوختن. خانمش یه جیغ زد، من ترسیدم یه جا. این قلعه قطعا نظامیه. بعد میگه که دانی که پس از مرگ چه ماند باقی. مکان خاص، همیشه مکان خاص قرار نیست که بقعه تاریخی باشه، یه قلعه باشه، یه کاخ باشه، یه هر چی. اما یه معمای عجیب براتون میگم، ولی جوابشو در آخر همین ویدیو امروز میگیم. یه جاده‌ای هست خیلی ساده، میرسه به یه کنار یه روستا یا یه شهر خاص و دور برگردون میشه برمیگرده. اینجا این دور برگردون 4 هفته و 1 روز در سال بعضی از مردم صبح تا قبل از ظهر میان با ماشینشون یه نیش ترمز میزنن، یه چیزی میخورن، از همه راهی که اومدن برمیگردن. حتی فقط یه قلوب آب میخورن و برمیگردن. واقعا چرا این کارو میکنن؟ ولی جوابشو در آخر همین ویدیو امروز میگیم. این ورودیشه، روستای گردشگری جاجا، اقامتگاه و چایخانه آشتی کنون. روستای جاجا مثل خیلی از روستاهای مرکزی ایران دوران رونقی داشته. الان این یارو بومگردی است که یکی از اون 2 بومگردیه که اینجاست. خونه کوچیک هست دیگه. بیرون نماکاری که کرده کاهگله، ولی ریزولوشنش بالاست، یه ذره صیقلیه. هر کسی این کاری کرده کار خاصیه. پایین 2 ردیف آجر خشتیه، یه پل سنگی خوشگل روی جوی بزرگ جلوی این خونه کار شده. اگر یکی از اهالی رو ببینیم، چون ما وسط هفته اومدیم، پیش از ظهره و یه خورده خیلی کوچه ها خلوته، ولی حس حال روستاهای مرکزی ایران رو داره دیگه. 1 دست سنگ فرش، 3-4 طرف کوچه های قدیمی سرسبز. صدای کارگرا رو شاید بشنوید چون دارن خونه های قدیمی رو باز. یه نم‌آبی از کف این جوبا رد میشه و نسیمی میاد که واقعا جای همتون خالیه. اولین کوچه میدونچه در بنبست نشاط، اولین خونه قدیمی، اما در چوبی آهنی همه شکلی، اما یه سری در استثنایی. درای 1 تیکه سنگی، ساختش و حملش و نصبش که داستانیه. یعنی سنگینه. آره، باید بریم دنبال اینه که ببینیم علت این که اصلا با این همه دردسر و سختی در سنگی اینجا علتش چیه؟ در سنگی یه خاطر که امنیتش چه همیم در سنگی بود، اصلا چوب امکانی در آوردنش نبوده. اینم در سنگی بزرگ داره. بزرگه. 3 تا خونه تین کوچه حالت مثلا یه شخصی داشته، مثل گیتا که الان میزنن نگهبانی. اینجا یه جایی بوده که 3 تا خونه 3 تا خونه، یکی بالا اینجا بوده، 3 تا دیگه پشت اینجا هست، ولی خب دیگه حالا خراب شده چون مو خیلی خوب سایه میده و گسترده میشه. اینجا یه دالان خیلی خوبی میشه. و استاد ابراهیم نامداری، استاد ابراهیم گفت این در عمارت نیست، این در کوچه است. سفره‌اش خیلی بزرگه، نهایتاً یه نفر نشسته استراحت کنه، ولی این خیلی عریض گرفته. شما میتونید چند نفر. من بعد از حرفایی که زدم 3-4 ثانیه سکوت میکنم، یه چالش دیگه. شما باید حدس بزنید، یه سرنخ پیدا کنید از یه حماسه بزرگ ملی، ببینم پیدا میکنید یا نه. آخر همین ویدیو جواب بهتون میگم. این سوراخ هیچ ربطی به اون حماسه بزرگ نداره، یه سوراخ مثل همه سوراخ‌های دیگه. از جای فرو رفتگی به نظر میرسه باید جای قفلی، کلیدی چیزی بوده باشه. عمارت حاج علی جان. به چه خط خوبی، چقدر سردر خوبی داره. به به این شکوه و عظمت خانه‌های قدیمی ایرانی وارد شد. یه تصویر که ما از قدیما داریم
خیلی تاثیر درستی نیست. اتفاقا خیلی زیبایی وجود داشته، خیلی هم بدبختی و نکبت و اینا نبوده. تو دوران رونق این خونه ها رو دیگه اصلا شگفت انگیزه. اینا مثل لابیرنت و هزار تو خوراک قایم باشک بازی کردن بوده. حداقل عنصر اصلی این خرابه ها لوله های کاغذ باریکه که جهت استعمال دود اینی که متاسفانه به بافتای زباله‌دان تبدیل تاریخیه. شده. آره. یا در سنگی رو بدزد. خب امنیت نبوده دیگه، میریختن محصول باغات رو میدزدیدن یا دام میدزدیدن یا یه هر چیزی غارتگرا. یا حیفی که این پلنگ ما در رفت. چرا اینقدر سقف این گذرها کوتاهه؟ به وقتایی فکر میکنم شاید آدمای قدیمی واقعا کوتاه قد بودن. نخیر. چه اتفاقی میافتاد؟ من یه یاقی هم حمله کردم به این روستا. نگاه کن چیکار میکنم؟ میدوم تو. ولی الان مجبور میشم وایسم. یعنی در رفتن من وقفه ایجاد میکنه. کوچه‌های قدیمی بالا اگه نگاه کنی تیکه به تیکه یه هلال باریک کار کردن وسط کوچه. نه سایبونه، نه قرار دیوارا رو نگه داره، سوار نتونه بره. تلاش برای امنیت بوده. در سنگی به این سنگینی حتما تراشیدنش، جابجا کردنش، آوردنش کار حضرت فیل بوده. ولی امنیت، من میخوام به این خونه حمله کنم، یه راهکارش اینه که در آتیش بزنم، در میریزه تو، میرم تو دیگه. در سنگی هیچ کاریش آتیش نمیتونی بکنی. صدا رو گوش کن، هوا رو نگاه کن، درخت‌ها رو ببین. تهران که میگن، اینجا تیرونه نه تهران. امروز گردو هم میتونیم پرچین کنیم. اینم یه دونه گردو که احتمالاً از دست کلاغا در رفته. بفهم گردو مقویه، بخورید گردو. اگه گفتی این چه درختیه، به اینا میگن کبد شغالی. شغالی. حالا چراشو نمیدونم، حالا یا چون که انقدر کوچیکه که همش هسته میشه هیچ کس نمیخوره، یا که واقعا شغال اینو میخورده. احتمالاً گردویی که از تو جوب برداشتیم محصول این درخته و از باقی مونده های گردو تکونی امسال بوده که دیگه باد یا کلاغ اونو انداخته داخل جوب. عمارت صادق. یه چیزی که خوشم اومد توی جاجا، خونه هایی که حتی خونه های شخصی هستن و بومگردی نیستن یا خونه عمومی نیستن، اومدن عنوان کار کردن. همشون هم نستعلیقای خیلی خوب و عاشق صفحه هاشون هست. به خصوص این که یه تا چند این بر رفتن. یعنی میخواستم یه رازی بهت بگم، واقعا میخوام یه رازی بهت بگم. اهل هر جا که هستی، اصلا هر کسی که هستی، به من چه؟ تو پاشو بیا توی یکی روستای مرکزی که اول پاییز یه ستارم بذار و بعد قدم بزن. این برگای خشکم زیر پات چلق چلق صدا میکنه، بوی برگ گردو میاد، بوی دود هینه سوخته میاد، صدای یه پرنده میاد، بالاخره میاد دیگه. صداشو شنیدی؟ آره پره. نه این صدای پاییزه. استخونهای برگا داره خورد میشه.
اینجا یه بوی پهن با یه نم دود، یه خورده خاک و کاهگل، یعنی دقیقاً بوی روستا. امروز دارن ایزوگاه یکی از عاملای تخریب این خونه‌های قدیمی همینه که تو دوره‌هایی که رها بوده یه برف سنگین میومده، کافی بوده یه سالی برف روبیده نشود و وقتی روبیده نمیشده این عدم روبیدگی باعث میشده که اون تاق بیاد پایین. یا الله. الان چند وقت داری روی خونه کار میکنی؟ ما الان اینجا حدود 3 ماه. از اول تابستون. خدا قوتتون بده. سلامت باشید. این سقفای تاق چشمه‌ای و پشت هم خیلی چیزای قدیمی داره. ورپشت و داخل اونجا کاشی میشه. اون داخلش کاشی میشه. دستتون درد. اینجا سقف اتاقه، بهش میگن خرپشته فکر میکنم. تموم انگورا رو اینجا آویزون کردن، سایه، خنک و این میشه کشمش طبیعی. ما هم زراعت داشتیم ولی تو خودم اینجا نبودم و اینا فروختیم تموم شد و الان دیگه نه کشاورزی نداریم. عجب دوچرخه اسپورتی داریم. ورزشکار هم هستی پس؟ بله. باش کجا میری؟ همینجا تو کوچه ها صحرا این طرف اون طرف میریم. زمانه که یه غذایی هم درست کرد اشکنه. هم شنیدی نه؟ بله. اشکنه درست کردن. شما اشکناتون همون آبگوشت تخم مرغی است یا چیزی؟ نه آبگوشت تخم مرغ آبگوشتیه به قول خودمون که سبزیجات است، تخم مرغ و غذای سنتی داریم. الان آش جو مثلا چند تا نمونه درست کنیم. یکی آش سرباره معروفه برای درست کنیم. البته غزلانش شیرینیه به نام اصلی معروف. سلام. حالا شیرون درست میکنم. سلام علیکم. سلام خدا قوت. خسته خیلی ممنون. متشکرم. سلامت باشید. دست شما لطف دارید، دستتون درد ان شاءالله فردا هستی. آقای رجایی تو نوبتید. حاج آقا حواسش بهت هست. بفهمید. نه یه خورده کاری داره بکنه. 80% جمعیتمون اطرافن، مخصوصا اصلاح دیگه پخش شد. ما اصلاح من خودم اینجا توی این روستایی یه نفرم از یه فامیلی بزرگی داشتیم. یه نفر فامیل همه رفتن. بیام بردارم. نه ماله. سلامت باشید. ممنونم. این امارت تاریخی با شکوهیه که وجود نداره. این در حقیقت امارتی نیست که شما ببینی. یه امارت فقط همین در و همین سردر ازش باقی مونده. این سردره هم که اصلا بازسازی کردن، یعنی در حقیقت یه دری بوده، یه دکمه بوده، یه کت بهش دوختن، دربازخونه بوده. کلیدی که الان دیگه کار نمیکنه. تاک بر سر شنپیت چرمت کت کله کت پول افرد همه شما بکنن. حالا اگه موافقی دیگه بریم همون. دم در یه تابوت کهن گذاشتن واسه خوش آمدگویی. یه تیکه بوده ولی این مثل که بعدن شکسته. اینم چومه. چوم چیه؟ چوم میکشتن رو ساقه ها، رو سر مزرعه تا دونه های خوراکی ازشون جدا بشن. اینجا خشکخونه یه همومه. رختکنم بوده دیگه. اینم راه ورودی آبه که از قنات تامین میشده، میرفته تو حوض. اینم اون تاپو بهش میگفت. تاپو سیلوی خونگی غلات. کفش و گالش و گیوه میذاشتن این زیر. این قرار بوده یه حالت نظر و نیاز شبیه مثلا سقاخونه ها باشه ولی بیشتر سیگار خاموش کردن.
من برای اولین بار میخوام در خونه مردم، ببخشید در خونه خدا رو بکنم. دوره قاجر قدیمیه، تقریبا بناش متصل به همون حمومی که الان توش بودیم. برای که مقیاس مشخص بشه باید یه واحد در کنارش بریم به طرف خونه کوچیکه. این بومگردی رو آقای مظاهری راه انداخته. روستای جاجا تقریبا در 55 کیلومتری شهر اصفهان قرار داده. یه حسی داشتم به نسبت خشت گل. خونه هایی من اومدم گرفتم که فوق‌العاده تخریب بود، یعنی اصلا حس حالی هیچکی نبود که بخواد بیاد اون کارا رو انجام بده. اگه میذاشتن خودشون حس حالی اون کارا داشتن، از کاگل و خشت و این سنگی منطقه و نمیدونم آجوری قزاقی و آجوری فیروزه‌ای جدا نمیشدن. چون ما مثلا تو اون خونه یه خانواده فرانسوی اومد، خانمش یه جیغ زد، من ترسیدم یه جا، گفتم نکنه یه عقرب چیزی افتاد تو مثلا به بدنش. سری گفتم طوری شو، گفت نه. گفتم پس چرا همچی شد؟ گفت که میشون رو جب گرفتش. حیرت زده. بعد گفتم که خب اینا کاخ موزه دارن، برج ایفل دارن فلان بیسار. گفت اونا رو ولش کن. من اگه اینجا بودم تو این خونه تکون نمیخوردم. اینجا دامشون رو نگهداری کردن، آغل بوده. نهایت هم من تمامی تاخت این جایی که الان تاخته است خدا رو تاخته کردم. حتی زمستانش هم خوبه. من این موقع کرسی میذاشتم دیگه، بارندگی میشه اصلا برف میمد، من قبلی کار نشه باشم آدم برفی درست میکرد. نون تا مادر بزرگم نون رو میپخت، نون هم طعم داشت، هم بوی داشت، هم خوش نمیشد. سلام. خسته نباشی. چون ما یه شیمیایی نمیخورد، خود گندم بقول گفتن روستایی محلی همین جامعه سیاه میشد، یعنی با پوست و نهایتا نون مثل حالت نرم و همچین 10 رو میمونه نون، اصلا هیچ ارگانیک. ما میریم به طرف کوچه باغا و تپه، وقتی 2 ساعت دیگه میریم اون ور سر میزنیم. باشه وقتی شما بس اینا حالا خوبه. ولی خب متاسفانه حالا نون ما میذاریم تو یخچال چپک. خب حالا دیگه بریم خونه بزرگه. من شنیدم خیلی خوشگله اونجا. اسم بومگردیاشو گذاشته آشتی کنون. جالبه کوچه‌هاش هم قهر آشتی هم. آره کوچه‌های باریک قهر آشتی. بعد میگه که دانی که پس از مرگ چه ماند باقی، عشق است و محبت است و باقی همه هیچ. از 6 سالگی که دیگه رفتم کلاس اول، نیمه شهری بری بودیم، نیمه اولی رفتم مدرسه. من از مدرسه فرار می‌کردم تو میدان پهلوی، که حالا میدان شهرداست، مدرسه تبریزی. من یه آقای ابتهی داشتیم که حالا من فرار می‌کردم، خوب تو ذهنم موند. اون موقع حدودی 56 سالش بود آقای ابتهی. آخری دست پسم برنامه گذاشتم توی تاخت به این بلندی و دیگه نتونستم بعدم دیگه 3 ماه تعطیلات اونم من میخوام برم، من باید برم ده. ما روی این خرمنکوبا که آره یکیش تو خونه درست کردم بهش روز و روی این خرمنکوبه میشستیم. یه وقت مادر بزرگم نهار میبرد، مثلا چای میبرد، گفت مریض میشین دارم، گفتیم ما دوست داریم. و روی این به قول گفتنی میچرخیدیم با این حیوان تا این گندم ها از خود چیز جدا بشه و بعدم میشستن که جهتی باد یه جوری باشه که اینا رو پرت میکردن بالا، خواه میرفت تو جهتی باد گندم رو زمین میشست. بعد اینا رو گونی میکردن و با اون 4 پایی که داشتن میبردن تو موقعیت اینجا. یعنی واقعا بهشتی بود از دیدی من. مثلا اینجا تو خونه مرغ و خروس اینا که ندارید؟ نه داشتیم یه فروختیم شما چاغال برده این
ما لیندی نرسیده دوتام بره داشته میرم های این حیاتون بیدن اینجا که پولمونه اینجا هم خراب شد دیگه اون هوارا اومد روشی اومدم پایین دیگه یکی نکشیدیم شد بیرون. از بین که نرفتن؟ نه یکیشون فقط پاش شکسته بدونم ما جاش آوردن جاش انداختن اینا خوب شد. ده حامله اون بود برای چی داشت؟ به چشکی از دست نرفت؟ نه برش نه خود سالم بود. بله بعدی نیستم بله. همسر که هیچی بارندگی نشون پاسار شد و هواراری روشون آماده دردی سر شد. آقلشون ریخت کنه؟ بله. ناله دیگه زدم قطعی گله. دام دیگه کم کسی داره اینجا فقط آره گاویه گاوداری اینا که اونجا هست خیلی زدن اونجا میشه گاوا رو اونجا یه صنعتی شد و اینا رفتن اونجا صحرا و اینا زدن. بله. اینم هاون و مشخص همچنان هم ازش استفاده میکنه. یانا گوش میکوفتن اومده خوش منظر. آره ما هم گفتیم یانه با دست یانه. آره. بعد می نشستیم حالا یا مواد گداخته رو مثلا خرم و خرک نرگیل نمی‌ریختیم و می‌زدیم یا گوشت رو می‌ریختیم و له می‌کردیم. بعد همینجوری جمع می‌کردم می‌ریختیم توی چیز. سنگش هم سنگینه. تراش بوده یه دسته. حالا ما گرد و بزرگش داشتیم. این هم که چرب می‌شد دیگه رد می‌شستیم. دست یانه. ولی خب ریتم صدای قشنگی داشت وقتی می‌زدی. ما امروز چند تا گردو هم پرچینه کردیم و واقعا گردوی اینجا طعم خیلی خوبی داره. به روایت یکی از محلی‌ها میگه این قلعه یکی از قلعه‌های حسن صباحه. حالا چقدر موثقه من نمیدونم ولی خب قلعه بزرگی با روی بزرگی داره و جای تیراندازی و رزم و دیدبانی داره و قلعه نظامیه مشخصه. این خونه‌های دامن قلعه هم مشرفن به تمام روستا هم ساخت و سازشون نقشه هاشون خیلی اعیونی ترن. لابد مال کله گنده هاشون بوده؟ آره حتما دیگه. این قلعه قطعا نظامیه. البته غیر از دیواراش چیزی باقی نمونده تقریبا ویرانه شده اما نوع طراحی اجزاش دقت کنی این نشون میده که خیلی امنیتی بوده. خیلی پنجره های دیدبانیش کور و زاویه داره ورودیاش همینطور. اصلا این دیواره ورودی در رو نگاه کنید مثل این نقاب پوشیش داده در رو. اینا دیواره های بزرگ قلعه رو به طلوعه رو به اصفهان در واقع شرق. جواب اون معما رو بالاخره نمیخوای بگی؟ معمای جاده یا معمای در؟ معمای حماسه ملی. بله بله میگم آبله نه آبله. جوابش آبله است. 1340 بیماری آبله از ایران ریشه کن میشه. خیلی قربانی میگرفته. این پس یه اثر تاریخی این نوشته. مأمور مایه‌کوبی آبله اینجا تاریخ زده، علامت زده و اثر به جا گذاشته. حالا میرسیم به جواب معمایی که طرح کردم. این پیچ در حقیقت یکی از حد ترخص هاست. یعنی مردمی که توی شهر مجاور در ماه‌های مارمزون توانایی روزه گرفتن ندارن اینجا جاییه که میان قبل از اذان ظهر یه چیزی بخورن که روزهشون باطل بشه و برگردن.